تا حالا فکر کردین که چطوری میشه به یه صنفی مثل هنر صنعت طلا و جواهر که خیلی انحصاری و مافیایی به نظر میرسه ورود کرد و ازش به درآمدهای سطح بالا هم حتی رسید؟ شاید اینطوری به نظر برسه که برای ورود به صنف طلا و جواهر باید حتما توی این صنف به دنیا اومده باشید. اما میخوام بهتون بگم حتی منی که روبروی شما نشستم با وجود این که توی یه خانواده طلا و جواهری به دنیا اومدم، اما بدون استفاده کردن از این پشتوانه مسیرم رو طی کردم و به نقطه خوبی توی این مسیر دست پیدا کرد. میخوام به شما بگم که چطوری میتونین با تلاش و پشتکار خودتون و با کسب دانش و تخصص این مسیر رو به بهترین شکل چیدمان کنین و به اون موفقیتی که دلتون میخواد دست پیدا کنین. این یک مسیر موفقیت نیست. این یه نقشه راهه که من میخوام به شما ارائه کنم تا بتونین به واسطه اون به اون نتیجه که دلتون میخواد که موفقیت توی این مسیر و این هنر صنعت دست پیدا کنید. سلام، من آیدا ایوززاده هستم. همیشه آرزو داشتم که نه تنها خودم به موفقیت دست پیدا کنم، بلکه آدمایی رو که به این مسیر علاقه‌مند هستن همراهی کنم تا بتونن به موفقیتی که مد نظرشونه دست پیدا کنن. توی بچگی این برام بیشتر شبیه به یک رویا بود، اما امروز این رویا تبدیل به یک واقعیت شده و من الان وارد هنر صنعت طلا و جواهر شدم و امروز که اینجا نشستم صاحب یک هلدینگ موفق در هنر صنعت طلا و جواهر هستم. این مسیر با فراز و نشیب‌های بسیار زیادی همراه بوده، اما همه این فراز و نشیب‌ها هم برای من و هم برای کسایی که توی این مسیر همراه من بودن بسیار باعث کمک و الهام بخشی ما بود. شاید براتون سوال بشه که چطور شد که من به اینجا رسیدم. مهمترین چیزی که توی این سالها یاد گرفتم اینه که بدون کسب دانش و تجربه نمیشه توی این مسیر تخصصی قدم برداشت و یکی از اصلی ترین لازمه هاش کسب تخصص و تجربه و مهارته. خیلی ها توی این سن فکر میکنن که میتونن یک شبه و بدون کسب دانش موفق بشن، اما باید بهتون بگم که اصلا اینطور نیست. به خاطر اینکه این رو بهتون خاطر نشان بشم دوست دارم که از مسیری که خودم طی کردم براتون تعریف کنم. من توی یک خانواده‌ای که از بیس از استارت ماجرا توی حوزه طلا و جواهر مشغول بودن به دنیا اومدم. یعنی پدر بزرگم، پدرم، عموم و تمامی اعضای خانواده‌ام توی هنر صنعت طلا و جواهر فعال صنفی بودن. از بچگی توی بازار بزرگ تهران توی راسته زرگرا بزرگ شدم و طلا رو از بچگی دیدم و با ذاتش آشنایی پیدا کردم، با محاسباتش، با فضای کاریش و با آدمهاش و آیین و مسلکش آشنا بودم. بعد از اینکه دوران کودکیمو طی کردم انقدر به این حوزه علاقه‌مند بودم که با وجود اینکه خب سن خیلی کمی داشتم و از اون طرف نمیتونستم با متریال‌های گرانبهایی مثل طلا و نقره کار بکنم، با اقلام و متریال هایی که مثل بدلیجات بودن کارهای اسمبلی و زیورالات اسمبلی بدلی رو می ساختم و به فروشگاه های مختلف به فروش می رسوندم. و بعد از اون که این دوره نوجوانی رو به این ترتیب طی کردم و دوران هنرستانم رو هم گذروندم، به دوران دانشگاه که رسیدم شروع کردم به صورت تخصصی وارد بازار طلا شدم. از کار آب شده فروشی، کار ریگیری، کار در کارگاه‌های مختلف، کارگاه سازندگی، ریختگری، ساخت دستی، ساخت با دستگاه لیزر، پرینترهای سه‌بعدی، ساخت و طراحی دستی و کامپیوتری، همه این اقلام رو، همه این فیلدها رو توی حوزه طلا و جواهر به صورت تجربی توی بازار آموزش دیدم. در کنارش احساس کردم که شاید این رویکرد تجربی بازار به تنهایی کافی نباشه. به خاطر همین به دانشگاه طلا و جواهری که مرتبط به اتحادیه طلا و جواهر تهران هست مراجعه کردم. اونجا تحصیلات آکادمیکم رو پیش گرفتم و در مقطع کاردانی رشته ساخت زیورالات با دست و در مقطع کاردانی با کارشناسی در رشته طراحی زیورالات تحصیل کردم. حالا منی که در طی این سالها توی بازار آموزش دیده بودم، تجربه کسب کرده بودم و اون رویکرد تجربی بازار رو برای خودم به عنوان اندوخته در نظر گرفته بودم و در کنارش هم آموزش‌های آکادمیکم رو توی دانشگاه اتحادیه طلا و جواهر تهران گذرونده بودم، احساس می‌کردم که همزمان با اینا احتیاج هست که من دوره‌های آزاد آموزشی رو هم بگذرونم که هم تکمیلی باشه بر اون در واقع آموزش‌های تجربی بازار و هم اینکه اون فضای آکادمیک رو بیشتر رشد بدم. به خاطر همین از همون ابتدای مسیرم به صورت همپوشانی با این رویکرد تجربی و آکادمیک دوره‌های آزاد رو هم میگذروندم. تمام دوره‌هایی که در این حوزه وجود داره،
طراحی دستی، طراحی کامپیوتری، ساخت با محوریت اره‌کاری، دوره‌های مرتبط به مدیریت، تجارت طلا، بازاریابی، تمام دوره‌هایی که فکر می‌کنین که ممکنه مکمل این حوزه باشه رو در واقع در کنارش میگذروندم. در طی سالها سعی کردم هر آنچه که لازمه برای خودم اندوخته جمع بکنم و این 3 محور اصلی رو کنار همدیگه جمع بکنم تا بتونم در نهایت به یک دانشی برسم و اون دانش رو هم در مسیر شغلی خودم به کار بگیرم، هم بتونم اون دانش رو در واقع به علاقه‌مندان به این حوزه، به کسایی که دوست دارن دانش کسب بکنن در این حوزه منتقل بکنم. چون همواره احساس می‌کردم که یکی از رسالت‌های مهم من در زیستم انتقال آگاهیه. اما نمیتونم این رو منکر بشم که در این مسیر من شکست‌هایی رو هم تجربه کردم که میخوام از همه اینها براتون بیشتر صحبت کنم تا بتونم همین انتقال تجربه رو براتون انجام بدم، هم بتونم در نهایت بهتون یک مسیر خوبی رو به عنوان یک نقشه راه تقدیم کنم. حالا میخوام براتون این قصه رو تعریف کنم که چطوری مسیر شغلی حرفه‌ایم رو توی این حوزه پیش بردم. تا اینجا از آموزش‌هایی که دیدم براتون گفتم و تجربیاتی که کسب کردم. توی هنر صنعت طلا و جواهر من از ابتدا به ساکن شروع کردم بحث ساخت و تولید رو پیش بردم. یعنی اول به واسطه همصنفی‌ها و همکارا کارها رو اسمبل می‌کردم و به مشتریان به فروش می‌رسوندم و همزمان و همگام باهاش خرید و فروش طلای آب شده رو هم انجام میدادم. یه خورده جلوتر که رفت احساس کردم که دیگه فضا باید یه خورده تخصصی‌تر بشه و مستقل‌تر کار کنم. به خاطر همین برای اولین بار کارگاه ساخت و تولید طلای خودم رو راه اندازی کردم. کارگاه طلاسازیم راه افتاد و من شروع کردم کار تولید زیورالات رو انجام دادم. یه خورده که رفت جلوتر تصمیم گرفتم گالری تک فروشی رو هم راه اندازی بکنم. این یکی از همون قسمت‌هایی بود که میتونم بهتون بگم تلخی و شیرینی کنار هم رقم خورد. چون در عین اینکه برای من اولین تجربه کار تک فروشی بود، در عین حال برای من همگام با برخی از شکست‌ها میتونم بگم بود. به خاطر اینکه شاید اونقدر کاری نبود که روح منو اقناع بکنه و اونقدر در واقع مورد قبول من، مورد علاقه من نبود. به خاطر همین 2 سالی رو در واقع اون گالری رو نگهداری کردم و بعد در ادامه اون رو متوقفش کردیم روند کاریش رو. بعد از اون تصمیم گرفتم که تمام آنچه که آموزش دیدم، تمام آنچه که کسب کردم، تمام این تجربیات رو به صورت یکجا و یکپارچه جمع آوری کنم و در یک فضای هلدینگی به صورت یک نگاه سازمانی جامع عمل بهش بپوشونم که بتونم توی این هنر صنعت نقش خودم رو ایفا کنم. توی این بین یک نقطه عطفی برای من اتفاق افتاد. یعنی از زمانی که کار طلا رو کلاً آموزش دیدم و بعد کار تخصصیم رو شروع کردم تا زمانی که این هلدینگ رقم بخوره، بین این دوتا در واقع یک نقطه عطفی برای من وجود داره که دوست دارم انحصاری بهش اشاره بکنم. بحث ورود من به آموزش طلافروشی. من از ازل همواره عاشق آموزش دادن، عاشق انتقال آگاهی بودم و جدای از اون هم که همواره عاشق فلز طلا، فضای طلا، هنر صنعت طلا و جواهر و 0 تا 100 جزئیات این حوزه بودم. 2 سال پیش باید بهتون بگم که به طور خیلی اتفاقی و عجیب و غریب این 2 تا عشق من که یکیش آموزش دادن و یکی دیگرش هنر صنعت طلا و جواهر هست با هم تلاقی کردن و کنار هم قرار گرفتن و ترکیب این 2 با هم شد آموزش حوزه فروشندگی طلا که من الان مشغول بهش هستم. زمانی که این 2 تا کنار هم قرار گرفت و من مشغول شدم به انجام دادنش، احساس کردم که اون کلید اصلی که بهش احتیاج دارم، اون جرقه مهمی که تو زندگیم بهش احتیاج دارم تازه اونجا رقم خورده. اون شد مهمترین نقطه عطف زندگی من، یا شاید بهتون بگم زندگی کاری من توی حوزه طلا و جواهر. خیلی شاید براشون سوال پیش بیاد، بگن تو که الان فعال صنفی هستی، کار خرید و فروش طلا رو انجام میدی و از همه مهمتر به صورت تخصصی فروش طلای آب شده رو انجام میدی، چرا مشغول به آموزش هستی؟ چرا افراد رو ترغیب میکنی که اونها بیان و خرید و فروش رو انجام بدن و خودت مشغول به آموزش هستی؟ باید بهتون بگم که امروز که اینجا نشستم احساس میکنم اصلی ترین رسالت هم انتقال دیتا و آموزشه و برای من شاید از هر چیزی، شاید حتی میتونم بگم خیلی وقتها
از کسب درآمد مهمتر شده، چون روح من رو اقناع میکنه و اتفاقی رو در روح و روان و قلب و مغز من رقم میزنه که شاید ساعتها خرید و فروش کردن طلا که خیلی هم عاشقشم نتونه اون کار با من بکنه. این از این و جدای از اون دلیل دیگه رو براش دارم، اونم اینه که همزمان با اینکه من مشغول به کار آموزش هستم و آموزشم رو به صورت آنلاین، آفلاین یا حضوری و هر ترتیبی که هست پیش میبرم، همزمان الحمدلله الان تیم خیلی خوب و گروه خیلی خوب همراهی که کنار من هستن و دارن برنامه تیممون رو پیش میبرن، دارن اون کار فروش طلا رو هم به انجام میرسونن. یعنی این دو همگام با هم داره پیش میره و مسیرش رو طی میکنه. و یک دلیل سومی هم براش وجود داره که من باورم بر اینه که توی هر تخصصی، توی هر فنی و در هر دانشی یک سری افراد هستن که باید حضور پیدا بکنن و در واقع بتونن اون دانش رو سینه به سینه منتقل بکنن، نسل به نسل انتقال بدن تا اون علم و آگاهی همواره جاری باشه و ادامه پیدا بکنه و مسیر دانش متوقف نشه توی این قصه و توی اون حوزه. به خاطر همین آموزش امروز یکی از اصلی ترین لاین های کاری من در حوزه هنر صنعت طلا و جواهر هست. اما امروز تمام آنچه که کسب کردم کنار هم قرار گرفته و در قالب یک مجموعه یکپارچه به شکل یک هلدینگ حضور پیدا کرده تا بتونه اون چه که کسب کرده رو به علاقه‌مندان این مسیر هم ارائه کنه و عرضه کنه. حالا دوست دارم که چند تا نکته‌ای که توی این مسیر به خودم کمک کرده و اینکه این خروجی بوده که از این مسیر موفقیت خودم به دست آوردم و به شما هم منتقل کنم تا شاید بتونه توی مسیر به شما هم کمک بکنه. اولین نکته آموزش دیدن و یادگیریه. بهتون پیشنهاد میکنم همواره در حال یادگیری، در حال آموزش دیدن باشین. حالا میخواد در حال تحصیل بودن باشه، میخواد دوره آزاد گذروندن باشه، میخواد سلف استادی باشه، به هر ترتیبی که هست همواره در حال آموزش دیدن و یادگیری باشین. یه نکته دیگه‌ای که وجود داره، آموزش تجربی تو دل بازاره. هیچی آموزش دیدن تو بازار نمیشه و تجربه کسب کردن به صورت حضوری توی محیط کار قرار گرفتن نمیشه. خودتون رو در معرض یادگیری تجربی قرار بدین. نکته سوم برندینگ و شبکه سازیه که توی سازمان شما امروز روز خیلی میتونه اثر مهمی داشته باشه. یعنی لازمش اینه که شما بدونید که با چه ساختاری میخواید برندتون رو شکل بدین و چه هدفی ازش دارین و خط فکریتون برای برندتون چیه و توی صنفی که شما دارین بهش ورود میکنین یکی از مهمترین عوامل شبکه سازی مؤثر کردنه. اگر دوست دارین مثل من وارد این مسیر شغلی بشین و بیشتر در مورد هنر صنعت طلا و جواهر آموزش ببینید، حتما چنل ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو فعال کنید تا جزو اولین نفراتی باشین که ویدیو براتون به نمایش گذاشته میشه. میخوام بهتون بگم که توی این چنل قرار آموزش‌های بی‌نظیری بهتون ارائه بکنم، آموزش‌هایی که شاید هیچ جای دیگه پیداش نکنید، آموزش‌هایی که بهتون کمک کنه توی این مسیر خیلی زودتر به نتیجه برسین و بتونین بدون کمک خودتون مسیرتون رو شکل بدین. آموزش‌های از قبیل خرید و فروش طلای آب شده، ساخت و تولید طلا و جواهرات، مارکت طلا و جواهرات از لحاظ قیمت گذاری، نحوه ورود به حوزه طلا فروشی، مقدار سرمایه مورد نیاز و اینکه ما چطور میتونیم با سرمایه‌ای که خودمون داریم هر چقدر اندک که هست وارد این حوزه بشیم. پس فراموش نکنید که حتما چنل رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو فعال کنید که شما اولین نفری باشید که این ویدیوهای آموزشی رایگانی که در اختیارتون قرار میگیره رو حتما ببینید. اگر هم این ویدیو رو دوست داشتید میتونید با لایک و کامنت های خوبتون از ما حمایت کنید. منتظر دیدارتون هستم.